هفته گذشته بچه‌ها راجع به در واقع ترکیب با سوارهای سنگین صحبت کردیم و گفتیم که چه امکانات خوبی رو در واقع سوارهای سنگین به ما میدن و چه کارهایی رو میتونیم با اونها در صفحه شطرنج انجام بدیم. چند تا تمرین هم داده بودم خدمتتون که در واقع بعضیا حل کرده بودن، بعضیا حل نکرده بودن و دوست دارم که چون بچه تعداد تمرینایی که من میفرستم واقعا خیلی کم هستش، کلا 2 تا تمرین هستش یا 3 تا تمرین هستش نهایتا، و انتظار دارم که اگر واقعا به شطرنج علاقه‌مند هستید و دوست دارید شطرنج رو دنبال بکنید، تمرین هایی که بهتون میدم که حداقلی هستش رو در واقع حلش بکنید و در واقع اونها باعث میشه که شما دید بهتری رو نسبت به شطرنج و مباحثی که خدمتتون میگم داشته باشید. خیلی خوب، من دیگه خیلی طولانی صحبت نمی کنم، بریم سراغ تمرین هایی که هفته گذشته داده بودیم و اونها رو با هم دیگه حل بکنیم و بعد از اینکه حل کردیم من درس این هفته رو خدمتتون بگم. تصویر خودم رو قطع میکنم. بچه ها این اولین تمرینی بودش که من براتون ارسال کرده بودم و مطلبی هم که ازتون خواسته بودم بذارین یک بار بخونم. مطلب این بود که تو موبایلم نوشتم، الان بهتون میگم. سوال در واقع این بود: نوبت سفید چجوری ترکیب بزنه که سوار جلو بیفته؟ سفید چجوری ترکیب بزنه که سوار جلو بیفته؟ سوال این بودش در خصوص این مسئله. و خب هنوز مریم هم وارد کلاس نشده و محمد طاها هم هنوز نیومده، امیدوارم که اونها هم برسن. حالا کم کم موارد رو بگم. بچه‌ها اولین کاری که توی در واقع حل یک مسئله شما باید انجام بدید و تمرین هایی که خدمتتون ارسال میکنم این هستش که اول به خوبی نگاه کنید ببینید که در واقع مهره ها چه وضعیت هایی دارن و هر کدوم چه امکاناتی دارن، چه کجاها رو در واقع تحت ضرب دارن و چه مواردی رو شما میتونید از اونها در واقع ببینید. اول اینها رو کشف بکنید، بعد از اینکه اینها رو کشف کردید پیدا کردن جواب اون مسئله براتون راحت تر میشه. خب بچه توی این وضعیت شما الان خوب دقت بکنید که با توجه به اینکه الان هر دو ستون ای و دی رو مهره سفید در واقع زیر ضرب داره، شما میتونید یه کاری رو انجام بدید. میتونید ببینید که الان این فیلی که اینجا قرار داره به ظاهر 2 تا دفاع داره. فیلی که اینجا هستش به ظاهر 2 تا دفاع داره، یه دونه وزیر و یه دونه رخ. بنابراین ما چند تا حمله روش داریم؟ 1 حمله، 2 حمله و 3 حمله. نوبت حرکت هم با سفید هستش. بنابراین بچه‌ها ما به نظر میرسه که بهتر باشه این فیل رو بزنیم. حالا با چی بزنیم و چرا این کار رو انجام بدیم؟ بچه‌ها دقت بکنید، اگر که ما این فیل رو بزنیم، مهره سیاه 2 تا دفاع داره، یه دونه وزیره، یه دونه این رخ است. فرض بکنید ما بزنیم این فیل رو، وزیر بزنه، رخ هم بزنه. بچه‌ها اگر رخ سیاه این عرض 8 رو خالی بکنه، این یکی رخه بدون دفاع میشه. دقت کنید، اگر رخ سیاه این رخی که تو خونه دی قرار گرفته. به محمد طاها هم سلام میکنم، دارم تمرین اول حل میکنم، لطفاً دقت بفرمایید. بچه اگر این رخ سیاه از اینجا بره،
و عرض هشتم رو خالی بکنه، این رخی که تو خونه ای هستش بدون دفاع میشه. بنابراین ما میتونیم به راحتی با وزیرمون این فیل رو بزنیم. وزیر حریف قطعا میزنه که جواب داده باشه. ما با با رخمون وزیر حریف رو میزنیم. حالا اینجا دو تا نکته داره. بچه‌ها فرض بکنید که ما الان هم با این رخ میتونیم بزنیم، هم با این رخ میتونیم بزنیم. با کدوم بزنیم بهتره؟ فرض بکنید با این رخ بزنیم. با این رخ میزنیم. با این رخ میزنه. با این رخ میزنیم. بچه خودمون در خطر قرار گرفتیم. الان سفید در خطره. چرا؟ رخ E1 کیش یه دونه دفاع داره. دفاعش چیه؟ اسب میاد اینجا دفاع میکنه، ولی بچه ها این اسبه میاد اینجا کیش میده به شاه. شاه ناچاره بره کنار و در نهایت خود سفید کیشومات شد. بچه سفید شرایطش بهتر بود ولی کیشومات شد. چرا؟ به خاطر اینکه اشتباه حرکت کرد. نگاه کنید، برگردیم. اسب اینجا، رخ اینجا، یه دونه اسب اینجا، این رخ، دو تا رخ اینجا بود، وزیر اینجا، یه دونه رخ هم اینجا بود. اینجا ما با این رخ زدیم که دیدیم چه بلایی سر سفید اومد. خودش مات شد. بچه جواب درست با این رخه. چرا؟ چون اگه با هر کدوم از این رخ‌ها ما رو بزنه، فرض کنید با این بزنه، با این میریم ته، کیشو ماتش میکنیم. دفاع نداره. یه بار دیگه دقت کنید. با هر کدوم از این رخ‌ها بزنه، فرض کنید با این بزنه، با این میزنیم. یا فرض بکنید که با این یکی بزنه، با این میزنیم، کیشو مات میشه. بنابراین بچه‌ها باید شما وقتی که دارید ترکیب میزنید، ترکیبتون طوری بزنید که به حریفتون صدمه بزنید یا اینکه ماتش بکنید. تو این وضعیت حریفتون اگه شما رو نزنه مات نمیشه، ولی مهره عقب افتاده. چرا؟ چون ما فیل رو توی خونه D7 زدیم. اولش فیل تو خونه D7 رو اولش زدیم. پس این تمرین اولی بود که براتون حل کرده بودم. بریم سراغ تمرین دوم. تمرین دوم بچه‌ها یک بازی واقعی بوده که الان مشخصات بازی هم بهتون میگم. ببینید که تو بازی‌های واقعی هم خیلی از این موارد پیش میاد و باید از اینها عبرت گرفت. خب این از این. شاه J8، 3 تا پیاده جلو، یه رخ اینجا، یه پیاده اینجا، یه رخ اینجا و یه دونه وزیر هم اینجا. من مشخصات اینو بچه خدمتتون بگم که این چی بوده بازی. بچه این بازی بوده یه بازی بوده بین گلدین و باگداتیف توی شهر باکو در سال 1963. این بازی واقعا انجام شده و یک پوزیشنی از یک بازی واقعی هستش. بچه‌ها سوالی که خدمتتون مطرح کرده بودم این بودش که الان توی این وضعیت نوبت سفید هستش. قراره ترکیبی بزنیم که رخ جلو بیفتیم. حالا ببینیم باید چیکار بکنیم. بچه‌ها اولا همونطور که خدمتتون گفتم باید شما دقت بکنید که خونه‌های مختلف
چند تا ضرب روشون نیرو وجود داره، دفاع دارن دفاع ندارن، اینها رو باید کاملا دقت بکنید. بچه ببینید چون شاه حریف گریزگاهی نداره و سربازای جلوش همه سر جاشون هستن، اگر اینطوری بود میگفتیم گریزگاه داره شاه، الان گریزگاه نداره شاه حریف. بچه این خونه خیلی خونه پر اهمیتی هستش. چرا؟ چون اگر این خونه رو ما تحت فشار قرار بدیم و سیاه نتونه دفاع بکنه روی این خونه، میتونیم توی این خونه ماتش بکنیم. خب حالا چیزی که به نظر میرسه این هست که حالا الان در حال حاضر 2 تا دفاع داره این خونه، یه دونه این رخه هستش، یه دونه وزیر هستش. حالا ببینیم چجوری میتونیم تمرکز حریفمون رو به هم بزنیم. بازی که حرکتی که سفید انجام داده و خیلی حرکت خوبی بوده و شاید توی نگاه اولم به ذهن آدم نرسه، این بوده که وزیر رو گذاشته تو خونه B4. وزیر تو خونه B4 چرا این کارو کرده؟ بچه‌ها نگاه کنید، سفید الان هم روی این ستون در واقع آزادی عمل داره و این ستون دستشه، هم این ستون دستشه، هم توی این ستون حرفای زیادی برای گفتن داره. میگه اگر تو با رخ منو زدی، بچه‌ها گذشته از این که داره میگه تو اگه با رخ منو زدی، خودش هم به این رخ هم به این رخ حمله کرده، یعنی حمله دوگانه کرده وزیر، هم به این رخ هم به این رخ. خب حالا میگه سفید، میگه سیاه تو اگه با رخ منو زدی، من میام اینجا ماتت میکنم، دفاعم نداری. خب پس برگردیم، اینطوری بودش. خب پس چطور شد بچه‌ها؟ وزیر اومد اینجا حمله دوگانه کرد به این رخ و این رخ. سیاه نمیتونه بزنه چون اگه بزنه مات میشه. سیاه چیکار کرده؟ سیاه گفته باشه تو میخوای این رخو بزنی، منم میام اینجا چیکار کنم؟ اگه تو اینو زدی، من این رخ تو میزنم، ماتت میکنم. سیاه به سفید گفته اگر رخ منو زدی، من این رخ تو میزنم، ماتت میکنم. خب پس سفید نمیتونه رخ سیاه رو بزنه. حالا بچه‌ها سفید چیکار کرده؟ سفید اومده گفته خب من نمیخوام این رخم بخوره که مات شم، این رخ گذاشته اینجا، گفته این رخ اینجا، اگه بزنی من دفاع دارم که بزنمش. خب حالا سیاه باید چیکار کنه که این رخش نخوره؟ چیکار کرده سیاه؟ بچه سیاه اومده این کار انجام داده. سیاه اومده رخش رو گذاشته اینجا، البته چاره دیگه‌ای هم نداشت چون رخ داشت میخورد، نهایتا رخ گذاشته اینجا و سفید اومده با رخ سفید، با این رخی که تو خونه D5 بوده، این رو زده. بچه سیاه میتونه بزنه؟ به نظرتون سیاه میتونه اینو بزنه؟ لطفا پاسخ بدید. دلیلش هم بگید. آیا رخ سیاه میتونه رخ سفید رو بزنه؟ باریکلا. خب چرا نمیتونه بزنه بچه‌ها؟ دقیقاً چرا نمیتونه بزنه؟ خیلی ساده است. اگر بزنه، دقیقاً ممنونم علیرضا، اگر بزنه وزیر میره پایین، کیش میده، میذاره اینجا جلوی شاه رو میبنده، با رخ میزنیم کیش میدیم،
با وزیر میزنیم و کیشو مات میشه. بنابراین رخ سیاه نمیتونست رخ سفید رو بزنه و نمیزد و یه رخ عقب‌تر بود و سفید بازی رو در نهایت می‌برد و زدنش هم که دیدین چه بلایی سرش بود، خودش مات شد. اینم از تمرین دومی که خدمتتون داده بودم. بچه‌ها بدون فوت وقت میرم سراغ درس بعدی. درس بعدی هم در خصوص در واقع همین ترکیب‌های با سوارای سنگین هستش که خدمتتون میخوام بگم. بخش دوم ترکیب با در واقع سوارهای سنگین هستش که در واقع 5 تا مثال داره که الان 5 تا مثال رو براتون حل میکنم و مواردش رو خدمتتون میگم. شاه J1 خوب دقت بکنید، وزیر A6، رخ A1 و F1، فیل E5، آس B4، E3 F2، G3 و H2. باشه این وضعیت مهره‌های سفید هستش. بریم سراغ مهره‌های سیاه. شاه J8، وزیر B3، رخ C2 و D2، فیل F8، A7، B6 و F7 G7 و H7. بچه وضعیت مهرهای سفید و سیاه هستش. اینم بهتون بگم بچه این یک بازی بوده که بین آقای نیمزوویچ و آقای کاپابلانکا در نیویورک در سال 1927 انجام شده و کاپابلانکا که سیاه بوده وضعیت خوبی داشته. بچه نگاه کنید، ما قراره که یاد بگیریم چجوری میتونیم با در واقع سوارهای سنگین در واقع ترکیب بزنیم. بچه اگر به مهره‌ها دقت بکنی هر دو تا رخ دارن و وزیر دارن و هر دو تا فیل دارن. چی باعث شده که وضعیت سیاه بهتر بشه؟ بچه سیاه هر دو ستون باز C و D رو تحت اختیار داره. به بچه ستون‌های باز بسیار مهمن تو بازی شطرنج، بسیار مهم هستن تو بازی شطرنج. بچه الان با توجه به وضعیتی که مهره‌ها دارن آقای کاپابلانکا یه ترکیب بسیار زیبا رو زده و تونسته که بازی رو برنده بشه. بچه فکر میکنید کاپابلانکا چیکار کرده؟ الان نوبت سیاهه، سیاه هم کاپابلانکا بوده. به نظرتون چه حرکتی رو انجام داده؟ یک دقیقه فرصت دارید که پاسخ بدید. منتظر پاسخهای شما هستم بچه‌های عزیز.
بچه‌ها به یه موضوع دقت بکنید. وقتی که ما یک سوالی رو مطرح میکنیم و این سوال دو طرف داره، یعنی هم مهره سفید یه نفر داره باش بازی میکنه، هم مهره سیاه. بچه‌ها کسی که داره با مهره سفید بازی میکنه یه بازیکن حرفه‌ای در سطح بین‌المللیه که سعی میکنه حرکات درست انجام بده. خب نه اون حرکاتی که شما میخواین. بنابراین باید شما با مهره هایی که دارین حرکت میدین کارهایی رو بکنین که اون مجبور بشه یه سری حرکت رو انجام بده. اگر مجبور نشه در واقع اون طرحی که شما ریختید نتیجه نمیده. باریکلا، خوبه، ممنونم که فکر کردید. خب بچه نگاه کنید، دقت بکنید، من یه چیزی رو توضیح خدمتتون بدم. بچه اگر فرض بکنید که خوب دقت کنید، مهمه، خوب دقت کنید. بچه فرض بکنید این پیاده نبود اینجا. نگاه کنید، فرض کنید این پیاده اینجا نبود. بچه اگه این پیاده اینجا نبود، این رخ‌ها میرفتن این جلو و کار سفید رو تموم میکردن. خب ولی الان این پیاده اینجا وجود داره و پیاده مزاحمه. و بچه نکته، شما باید دقت بکنید اگر میخواید این پیاده رو بزنید، این پیاده دو تا دفاع داره، یه دفاع شاه، یه دفاع هم رخه. شما با دو تا حمله میخواید یه مهره که دو تا دفاع داره رو بزنید، بنابراین شما مهره عقب میافتید، پس نمیتونید اون رو بزنید. ولی برای اینکه این پیاده مزاحم از تو خونه F2 بره کنار که ما بتونیم کارمون رو انجام بدیم، بچه ترکیب بسیار زیبایی که آقای کاپابلانکا زده این بوده. با وزیر، یک از بچه درست جواب داده بود، با وزیر اومده زده تو پیاده E3. بچه وزیر قربانی داده. بچه ببینید چرا وزیر قربانی داده؟ برای اینکه حساب کرده که اگر وزیرش اینجا قربانی بده و ترکیب بزنه و وزیرش قربانی بشه، میتونه در ادامه بازی رو ببره. چی جوری؟ وزیر ضرب در E3، F ضرب در E3، رخ J2 کیش، شاه مجبوره بره تو H1، رخ ضرب در H2 کیش، شاه مجبوره بیاد تو J1. رخ J2 مات. بچه دقت بکنید، وزیر رو قربانی داد ولی بازی رو برنده شد سیاه. بنابراین اگر فکر میکنید که تو بازیتون با دادن قربانی ولو وزیر باشه قربانیتون میتونید بازی رو برنده بشید، هیچ اشکالی نداره. کاپابلانکا وزیرش رو قربانی کرد و حریف رو کیشومات کرد. خیلی مثال قشنگی بود بچه‌ها. خب بریم سراغ مثال بعدی. یک بازی بوده بین آقای پولوک و چیگورین در شهر نیویورک در سال 1889، حدود 130 سال پیش. شاه J1، وزیر A4، رخ C1 و F1، فیل E3، A2 C2 C3، A2 C2 C3، F2 J2 H3، F2 J2 و H3. بچه این وضعیت مهرهای سفید و مهرهای سیاه. شاه J8، وزیر D7، رخ E2 و E8، و E8، فیل F5، A7 C6، C7، D5،
F7 و G7. بچه‌ها اول مهره های هر دو طرف رو نگاه بکنید ببینید چه وضعیتایی دارن. خوب دقت بکنید. مهره های هر دو طرف رو نگاه بکنید چه خونه هایی رو زیر ضرب دارن، چه امکاناتی دارن و چه کارهایی رو میتونن انجام بدن. خوب دقت بکنید. تا سوالم رو مطرح بکنم. بچه‌ها الان سیاه توی این وضعیت یه ترکیبی زده که به وسیله این ترکیب تونسته حریفش رو کیش و مات بکنه. ترکیبی زده که به وسیله این ترکیب تونسته حریفش رو کیش و مات بکنه. به نظرتون اولی حرکت سیاه چیه بچه‌ها؟ میخوایم پله به پله با هم دیگه بریم جلو. خونه 3-2 تا دفاع داره مریم. وزیر و رخ و زدن فیل توی اون پیاده کاری رو در واقع انجام نمیده. خوب فکر بکنید ببینید چیزی به ذهنتون میرسه. نوبت سیاهه بچه. محمد متین رخ زب در ایسه. اینم حرکت بدی نیست ولی تو حرکت اول این حرکت مناسبی نیستش. خب ممنونم بچه‌ها که مشارکت کردید و فکر کردید. کم کم پاسخش رو خدمتتون بگم. بچه‌ها ببینید این پیاده‌ای که اینجا قرار داره یه دونه دفاع داره. دقت بکنید بچه‌ها. پیاده‌ای که تو خونه H3 قرار داره یه دونه دفاع داره و ما روش 2 تا حمله داریم. بنابراین اینو گوشه ذهنتون داشته باشید. یک این دو. بچه‌ها اگر مثلا فرض بکنید که هر کدوم از این پیاده ها مثلا جاهاشون عوض میشد شرایط بازی هم تغییر میکرد. خب یعنی این مسئله با وجود این پیاده ها و این سوارهایی که تو همین فرمت و همین شکل قرار گرفتن فقط در واقع جوابگو هستش. ممکنه که اگر یک کوچولو تغییر میکرد جوابگو نبود که حالا بهتون میگم. ببینید پس بچه‌ها این یه دونه دفاع داره. بچه‌ها از همه مهمتر اینه که ستون ای دست مهره های سیاهه و 2 تا سوار سنگین توش گذاشته. و بچه‌ها نگاه کنید سفید هیچ ستون خالی رو نگرفته. این ستون که ستون باز نیست
این ستون ستون باز نیست. سیاه داره از این ستون بازی که اینجا ایجاد شده استفاده میکنه، ولی یه مهره مزاحم تو این ستون داره، اونم این فیل است که حالا بعد من براش یه فکری هم باید انجام بدیم که چیکار کنیم این فیل از اینجا بره. بچه اولین حرکتی که سیاه انجام داده و همونطور که خدمتتون گفته بودم ترکیب زدن با قربانی دادن همراهه. ترکیب زدن با قربانی دادن همراهه. بچه اومده فیل رو زده ضرب در H3. فیل ضرب در H3. سفید زده. بچه حرکت بعدی که سیاه انجام داده که باعث شده در واقع اون فیل از اون ستون بره کنار، محمد متین اشاره کرد بهش، گفتش رخ ضرب در E3. رخ ضرب در E3. بچه رخ ضرب در E3 دوباره خودش قربانیه، یعنی یه فیل قربانی داد، یه رخ داره قربانی میده، رخش رو زده توی فیل، تفاوت عقب افتاده. پیاده ضرب در E3. بچه حرکت کلیدی برای این بازی وزیر ضرب در H3 هستش که سفید رو به مات شدن بسیار بسیار نزدیک میکنه. سیاه میخواد چیکار کنه؟ سیاه تو حرکت بعدی میخواد وزیر رو بذاره اینجا تو خونه J2 و مات کنه، ولی الان نوبت سفیده. سفید گفته خب نوبت منه، من میخوام دفاع کنم. رخ اومده بالا، گفته من نمیذارم بیای اینجا ماتم کنی. به نظرتون سیاه چیکار کرده بچه ها؟ به نظرتون چیکار کرده؟ خب دفاع داره که بچه ها، دقت بکنید بچه ها، ساده ترین چیزی که به ذهنتون میرسه رو ممکنه جواب مسئله نباشه. بچه ها الان رخ خونه F2 دفاع داره، دفاعش هم شاهه. باید یه کاری بکنیم که اون شاهه از اونجا بره کنار که دیگه دفاع نداشته باشه. اون رخه شاهه بره کنار که اون رخه دفاع نداشته باشه. باریکلا. باریکلا. خب بچه وزیر اومده تو خونه J3، گفته کیش. اگر شاه بره توی خونه F1 که وزیر میزنه تو خونه F2 و مات میکنه. مرسی محمد متین. اگه شاه بیاد تو خونه F1 وزیر میزنه تو F2 مات میکنه، پس شاه میاد ناچاره بیاد تو خونه H1. چه اتفاقی میفته؟ رخ ضرب در F2. بچه ها شاه حریف نمیتونه از این وضعیت در بیاد و دفاع بکنه. هر کاری که بکنه اینجا مات میشه. بچه دیدید یه دونه در واقع فیل رو قربانی کرد و یه دونه رخو زد توی یه دونه فیل و ترکیب و در واقع تفاوت عقب افتاد. بنابراین بچه ها اگر احساس میکنید که ترکیبی که دارید میزنید شما رو به برد میرسونه، در واقع از این که قربانی بدید چی دریغ نکنید و قربانیتون رو انجام بدید. بچه مسئله دومی بود که در واقع با هم دیگه حل کردیم. بریم سراغ مثال سوم. خوب دقت بکنید. شاه J1، وزیر E7، رخ A7 و C2، فیل J2، A2، D3، D4.
F2. این مهره های سفید، مهره های سیاه، شاه G8، وزیر H5، رخ F8 و G6، F8 و G6، فیل G5، C6 D5، G4 و H7. G4 و H7. خب بچه نوبت در واقع سفید هستش. نوبت سفید هستش و قراره که سفید در واقع بتونه سیاه رو با ترکیبی که میزنه مات بکنه. سفید قراره سیاه رو با ترکیبی که میزنه مات بکنه. خب بفرمایید که به نظرتون سفید چه حرکتی انجام داده؟ 2 دقیقه فرصت دارید. قبل از اینکه وزیر رو بزنه توی F8 یک کار دیگه باید انجام بده که در واقع این ترکیبی که داره میزنه حتما به نتیجه برسه. بچه‌ها داریم قربانی وزیر میدیم، کم چیزی نیستش. حتما باید نتیجه کار رو ببینید و قربانی رو انجام بدید. 1 دقیقه دیگه فرصت دارید. خب بچه‌ها دقت بکنید. ما قبلا ترم گذشته یا ترم‌های گذشته یک درسی داشتیم با عنوان بنویسید. فقط فرصتمون کمه، زودتر بنویسید. بله خب سخت هست ولی
بسیار مطالب آموزنده ای توش داره. بچه دقت بکنید، اگر سفید تعلل بکنه وزیرش داره میخوره به وسیله فیل ها، فرصت نداره حرکت دیگه ای رو انجام بده. حرکت هایی که سفید انجام میده همشون طوری هستن که سیاه مجبوره یه کارایی رو بکنه، اجباره. بچه ها اینو یادتون باشه، من 10 دفعه تا این رو گفتم. توی همچین موقعیت هایی طرفی که ما هستیم و داریم حرکت رو انجام میدیم باید مجبور بکنیم حریفمون رو که یه سری حرکت اجباری انجام بده. اگر مجبور نباشه که وزیر رو میزنه. اگر اشتباه حرکت کنیم اولین کاری که میکنه اینه که وزیر رو میزنه، کلا همه چیز از دست میره. خب باریکلا، ممنونم آرشیدا، درست پاسخ دادی، دقیقا درسته. باریکلا. بچه دقت بکنید. بچه یک مبحثی رو دیگه لطفا تایپ نکنید، میخوام بهتون بگم داستان چیه. یک مبحثی رو من ترمای گذشته گفته بودم تحت عنوان مات با سوارهای سنگین. مات با سوارهای سنگین. بچه مات با سوارهای سنگین میگفتش آقا ما با تو سوار سنگینی که داریم شاه حریف رو انقدر میبریم تو گوشه و همینطوری در واقع سطر به سطر میبریمش بالاتر و در واقع ماتش میکنیم. خب حالا این ماتی که اینجا بخوایم انجام بدیم شبیه همون هستش، فقط یه مشکل داریم بچه. این پیاده مزاحممونه که ما بتونیم رخمون رو بذاریم این آخر و حریف رو به کیشومات نزدیکش بکنیم. برای اینکه این پیاده که مزاحممون هست از اینجا بره، ما حرکت‌های اجباری برای سیاه باید انجام بدیم. فیل ضرب داره D5، شاه به شاه حریف کیش داده، به شاه حریف کیش داده. بچه ناچار هستش فیل رو بزنه، ناچار هستش فیل رو بزنه، چون اگه شاه بخواد فرار کنه ما رخش رو میزنیم و ماتش میکنیم. خب چیکار باید بکنه؟ فیل رو میزنه. آها، حالا باید شما راه رخمون باز شد، ولی این رخه مزاحمه، این رخه مزاحمه. خب با وزیر میزنیمش. وزیر ضرب در رخ، شاه ضرب در وزیر، رخ 3-8 و کیشو مات، دفاعم نداره. ممنونم از اینکه پاسخ دادید و هم فکری کردید و بسیار متشکرم ازتون. از آرشیدا هم تشکر میکنم که پاسخ درستی رو داده. خب بریم سراغ مثال بعدی. خوب دقت بکنید. شاه H3، وزیر F4، رخ J3 و H1، B4 و E5، B4 و E5. این وضعیت مهرهای سفید. حالا وضعیت مهرهای سیاه. شاه H8، وزیر B2، رخ 3-8، فیل D7، فیل D7، پیاده A6، B7، D5. کلاس 10 دقیقه دیگه تقریبا تموم میشه. D5، E6، F5 و H7. خب بچه نوبت حرکت با سفید هستش.
نوبت حرکت با سفید هستش. به نظرتون سفید چه ترکیبی زده؟ خب کسی به پاسخ چیزی رسید؟ خب بچه دقت بکنید. با توجه به اینکه بچه این ستون دست سفید هستش، اگه وزیر بتونه بیارسه اینجا، خب بذاریم ببینم بچه ها چی نوشتن.
نه اشکال نداره بچه ها. ببینید همین که شما با مسئله درگیر میشید واسه خیلی مهمه که دارید فکر میکنید که چجوری مسئله رو حلش بکنید. خب بچه ها دقت کنید، میخوام پاسخ رو بدم، دقت بکنید. ببینید داشتم میگفتم اگر با توجه به اینکه این ستون دست سفید هستش، اگر در واقع سفید بتونه وزیرش رو برسونه تو خونه در واقع J7 و وزیر رو بذاره تو خونه J7 میتونه خطر مات رو برای سیاه ایجاد بکنه. از طرف یه چیز دیگر هم بچه‌ها باید ببینید، اونم این هستش که این دوتا رخی که تو این دوتا ستون هستن، هم این رخ H و هم رخ J، این دوتا رخی که تو این ستون هستن داره به ما یه آلارمی میده که شاید بتونیم این شاهه رو توی همین دوتا ستون ماتش بکنیم. منتها بچه پیاده مزاحم منونه، بنابراین پیاده الان مهره مزاحم ما هستش. اگر بتونیم پیاده رو هم حذفش بکنیم اون هم فکر خوبیه. بچه سفید چیکار کرده؟ سفید گفته آقا یه خطر دو طرفه ایجاد کرده واسه سیاه. سفید گفته وزیر H6. چرا؟ دیگه میخوام بذارم تو خونه J7 ماتت بکنم، اگه اینجا مات نشی پیاده تو بزنم. وزیر چیکار کرده؟ سیاه چیکار کرده؟ سیاه گفته باشه وزیر ضرب داره E5، میگه من این نقطه رو، این خونه رو گرفتم که اینجا مات هم نکنی. بچه اینجا حرکت قشنگ بازیه. قربانی وزیر ضرب داره H7. وزیر ضرب داره H7، شاه ضرب داره H7. بچه حرکت تعیین کننده شاه J2 و کیشو مات. شاه J2 و کیشو مات. یه بار دیگه بچه ها انجام بدیم ببینیم چقدر قشنگ بودید. دقت بکنید وزیر اینجا بود، یه پیاده اینجا بود به این شکل. وزیر ما از خونه F4 اومد خونه H6. گفتش میخوام بذارم اینجا ماتت کنم. سیاه گفتش که میذارم تو این پیاده، نمیذارم اینجا ماتم کنی. قربانی وزیر، شاه ضرب در وزیر، شاه J2 و کیشو مات. بچه ببینید چقدر قشنگ میشه از در واقع سواره سنگین تو ستون ها استفاده کرد، تو ارزها استفاده کرد. بسیار مهمه بچه ها و بعد این موارد رو هم تمرین بکنید، هم بهشون دقت بکنید و هم یادشون بگیرید. بله واقعا قشنگ بودش. و بچه درس امروز اونم در واقع تموم شد. امیدوارم که لذت برده باشید، کیف کرده باشید. من که خودم خیلی دوست داشتم. خداحافظی میکنم علیرضا باهات، عجله داری، برو به سلامت. بچه‌ها درس امروز تموم شده، من نکته‌ای ندارم، اگه مسئله‌ای هست در خدمتتون هستم. اگر سوالی یا نکته‌ای دارید من در خدمتتون هستم. خواهش میکنم، سلامت باشید. ممنونم از شما بچه‌های خوب که همکاری میکنید و در واقع پاسخ سوال‌ها رو میدید. سوالی نیستش پس من دیگه کاری ندارم و شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا یار و نگهدارتون. خداحافظ.